مثلا من 4 سال درس خوندم که لیسانس بگیرم، ولی اصلاً دیپلم هم میتونه کار من انجام بده و هیچ ربطی نداره، فقط برای خودم درس خوندم. ولی خب درآمد آموزشگاه متاسفانه توی ایران واقعا خیلی کمه. اینا دارن به گدا حالا حقوق میدن و اینا، ولی خب آره من فعلا خصوصی دارم برگزار. همین که دوست داریم فرهنگ غذاها و خوراک‌ها رو رایج کنیم تو شهر و کشور، چیزی که خیلی مثلا در مورد اصالت غذا داره اشتباه میشه. سنتون، شغلتون و درآمدتون اگه دوست داشتید درآمده. من 19 سالمه، شغلم که آشپزم، در حال حاضر کمک آشپزم. بعد از پایه هم شروع کردم، یه 4 سالی هم از کار میکنم. درآمدم هم از ماه اولیش که باشه 5 تومن بوده تا بالاترینش که حالا یه جا بوده 18 تومن 20 تومن هم بوده. سنم 21 سالمه و شغلم هم مدرس زبانم و البته توی شرکت بیمه هم بیمه گرم، یعنی کارشناس بیمه. یه خورده نزدیکتر شد 4 موشی. خب درآمدم هم سیکرته، یعنی نمیتونید بگید. مثبت 15 است. یعنی زیر 15 دیگه نمیاد دیگه، مختلف شاید بشه 20 آره. 25. بعد خصوصی درس میدید یا آموزشگاه و این چیزا؟ آموزشگاه بودم ولی خب درآمد آموزشگاه متاسفانه توی ایران واقعا خیلی کمه. اینا دارن به گدا حالا حقوق میدن و اینا، ولی خب آره من فعلا خصوصی دارم برگزار. یعنی فکر میکنید وقتی که میذارید توی خصوصی و این چیزا توی آموزشگاه نمیذارید ولی پول بیشتری به دست میارید 100%. یه خورده برای تایمش هم به نفعتونه، درسته؟ نه تایمی که به نفعم نیست، چون که حالا توی آموزشگاه میتونستیم آنلاین برگزار کنیم، ولی وقتی که خودمون خصوصی برگزار میکنیم فقط هزینه‌اش بیشتره. من والا 17 سالمه، یه ماه دیگه وارد 18 سالگی میشم و شغلم هم که خب چند تا شغل دارم. خودتون میدونید یوتیوبرم. یوتیوب که میدونید دیگه چجوریه، خب درآمد ثابتی نداره، بستگی داره. حالا بین 1 تا 3 تومن چون تازه به درآمد رسیدم. اینجا هم حقوق ثابت حداقل 5 میلیون و جدا از اینا پروژه‌های ادیت میگیرم. خب بخوام همه اینا رو جمع کنیم بین 8 تا 10 تومن تو سن 17 سالگی من درآمد دارم. من 25 سالمه و درآمد من هولوش 10.5. خب بعد چیکار میکنید؟ کجا مثلا؟ متوجه نشدم. یعنی شغلتون مثلا اگه دوست دارید حالا میتونید بگید چیکار میکنید؟ منشی پیک رایگان هستم تو فروشگاه. آره. بعد کار آنلاین. راضی کننده است کارتون؟ مثلا خودتون دوست داشتید چیکار کنید؟ حقیقتش مشکل جامعه ما اینه که نسبت به تحصیلاتمون کاری که میکنیم اصلا ربطی نداره. مثلا من 4 سال درس خوندم که لیسانس بگیرم، ولی اصلا دیپلم هم میتونه کار من انجام بده و هیچ ربطی نداره، فقط برای خودم درس خوندم. حالا دست خودتون بود دوست داشتید چیکار کنید؟ تو کارخونه کار کنم، چیزی که من رشته مهندسی صنایع غذایی هستم، تو کارخونه صنایع غذایی کنترل کیفی باشم به عنوان شغل خودم، ولی خب نمیشه دیگه. تلاش هم کردید که بهش برسید؟ بله. ولی خب شرایطش سخته برای خانم. آره. چون شرکت‌ها اکثرا خارج از شهرن و بیشتر هم نیروی مرد دارن. کلا باید سر غذا خوردن، یعنی هر چقدر که پول داشته باشم، اگه 100,000 تومان داشته باشم میرم باش غذا می‌خورم. واقعا خیلی علاقه دارم به غذا. من نه از خانواده بعد آره خیلی بازار چطوره؟ داغونه. افتضاحه. تو این گرونی دلار اینا سودا بیشتر نشده؟ نه هرچی گرونتر میشه اجناس سود کمتر میشه، فروش هم کمتر میشه، ولی خب علاوه تومن و ریالی بله، مثلا یه قدیما مثلا فروش ماهیانه 10 میلیون بود، الان شاید فروش ماهیانه بشه 1 میلیارد، ولی سود خیلی کمتر از اون موقع است. درست. یعنی
با توجه به تورمه انگار خیلی زیاد سود نشد. کمتر شد. درست. و به جایی هم نمیرسی با این تورمه. شما هرچی تلاش میکنی فقط خودتو نگه میداری، یعنی به جای خاصی نمیرسی. حالا برگردین به عقب، همون هنر رو ادامه میدید یا دوباره میان توی بازار و کار و کاسبی؟ برگردم به عقب دوباره کاسبی ما ادامه میدم، ولی یه جور دیگه ادامه میدم. فرق میکنه. کاسبی تو بکن، هنرم در کنار آره در شده. کنارش داشته باش، اونو انجام میدم. خیلی اینجوری. عالی. ممنون از شما، قربان متشکرم، دمتون گرم. بعد عاشق آشپزی و سرآشپزی و غذا بودین که از سن 14-15 سالگی شروع کردین؟ 100% دیگه. هدفم هم اینه که یه هد شف خوب بشم، مثلا تو حداقل تو همین شهر خودمون. یه چیز دیگه هم این که دوست داریم فرهنگ غذاها و خوراک‌ها رو رایج کنیم تو شهر و کشور، چیزی که خیلی مثلا در مورد اصالت غذا داره اشتباه میشه تو بازده زمانی که الان داریم. یعنی کلا هدف پولی نیست که بعدش بری یه رستوران بزنی و تمام. نه آره 100%. این خوب که درست نیست. می‌کنی؟ در خدمتیم، والا دعوتت میکنیم یه روز در خدمتت باشیم. مثلا 3 تا چی که عالی درست می‌کنی چیه؟ من پاستا خوبه، پاستا هم زبون زده، برگر هم خوبه دیگه. غذا سنتی هم خورش بادمجون و کلم پلو خوب درست. کوفته بادمجون یا بادم؟ نه کوفته بادمجون اوکیه ولی خورش بادمجونه بهتر. خورش بادمجون. موفق باشی. در خدمت. شما چی؟ بعد مثلا کسی که بخواد آموزش زبان بده و دوست داشته باشه باید چه پروسه‌ای طی بکنه؟ خب اول اینکه هر مدرسی باید یه TTC داشته باشه. خب آره، اون مدرکی که حالا نشون دهنده این باشه که این فرد میتونه تدریس کنه و چه میدونم آره توانایی آموزش رو داشته باشه. یعنی باید 100% قبلش هم اون زبان رو بلد باشه یا میتونه با 60-70% آره کسایی که میرن حالا کیت درس میدن 100% رو بلد نیستن. خب و حالا کسایی هم که حالا بزرگسال تدریس میکنن بازم خدا نیستن، یعنی اون لول سی تو نیستن. میفهمین چی میگم؟ ولی خب بالاخره به یه لولی باید رسیده باشی که بتونی حالا اون ادوانس رو تدریس کنی. خیلی هم عالی. پس پیشنهاد میدید به عنوان کسی که الان چند سال تدریس میکنه، کسی مثلا علاقه داشته باشه تدریس کنه زبانو؟ زبان فقط در صورتی که علاقه داشته باشی میتونی تدریس کنی، در غیر این صورت اصلا دوام نمیاری. آها، یعنی صرفا اونایی که میگن زبانم خوبه حالا برم درس بدم و اینا نمیتونن. نه یعنی چون من خودم دوست دارم، حتی میتونم بگم شاید زبانش خیلی بهتر از منه توی حالا محیط بوده، ولی اصلا نمیتونه تدریس کنه، چون که تدریس خودش یک کورسایی داره که باید بگذرونی، اگه نتونی واقعا نمیشه. خیلی هم عالی. ممنون از وقتی که گذاشتید، موفق باشید. دارم میخونم. خب محصلم، 20 سالمه، دانشجوام. که کاری که من انجام میدم خب شاید دانشجویی کم سخته، مجبوری که تیکه تیکه کار کنی. اصلا توی دانشگاه به نظرتون کار خوبیه کار کردن؟ بعضیا میگن کار بکنیم خوبه حالا کم و اینا، بعضیا میگن نه درس و این چیزا مجال نمیده که کار کنی، به درست لطمه میخوره. خب من همینجوری کار میکردم دیگه، مثلا کارهای مختلفی رو رفتم، چون که به خاطر اینکه شرایط تحصیلی داشتم باید درس میخوندم، مثلا مجبور بودم 3 ماه یه جا کار کنم، به امتحانا که میرسید میومدم بیرون، بعد یه جای دیگه کار میکردم. حقوقش هم اکثرا داره کار دیگه، که حالا جدیدن باز بیشتر شده، چون دیگه 10 تومانی 10 اینا. دوست دارید مثلا چیکار کنید با چه درآمدی که از زندگی در یک ماه راضی باشه؟ رشتم حقوق، دوست دارم وکیل شم. وکیلا به نظرتون ماهی چند در میاره؟ بستگی به پروندهش داره، اگه کیفری باشه با هر پرونده‌ای در میارن 300-400. میگن حقوقی و مربوط به زمین و املاک و این چیزا. حقوقی هم خوبه، درآمدش هم اونم بد نیست، ولی به نسبت اون کیفری کمتره، چون مثلا یه پرونده قتل برمی‌داری خب خیلی سنگینه، مثلا اون باز درآمد یه پروندهش خیلی بیشتره تا حقوقی هم، چون که باید وکیلا یه سهمی نسبت به اون زمین یا اگر طلاق باشه نسبت به مهریه اون شخصه متغیره، ولی باز کیفری بهتره. خیلی هم عالی. پس وکیل و ماهی 300-400 درسته؟ آره در آینده انشالله.
امیدوارم موفق باشید. ممنون. مرسی، سلامت متشکرم. باشید. خیلی خوشحالم. من سنتون، شغلتون و درآمد. من ایلیا هستم، 19 سالمه. درآمدم هم بستگی داره. مثلا من مغازه بابام کار میکنم، مغازه سوپرمارکتیه. بستگی مثلا به درآمد اون ماه داره. مثلا ممکنه از 6 میلیون شروع بشه تا 12 میلیون. ممکن یه روز مثلا 1 میلیون گیرم نیاد. اینجوریه. درآمد بستگی به چی بهش میگن خرید و فروش مغازه داره. ماهانه حدوداً گفتید چقدر؟ اون بین 8 7. بعد الان هم سوپری میگن یه خورده مثل قبل سودش آنچنانی مثلا چیز نیست. الان چطور وضعیت؟ ببینید به نظر من الان واقعا سودش کم شده. خب مثلا هر چی که می‌خری باید همون پول هیچ بذاری روش، برای جنس فردا چی بگیری. خب این به درد نمیخوره قطعا. بعد جنس‌ها متأسفانه خیلی گرون شده. اصلا عادلانه نیست مثلا بخواد مثلا یکیش بالا پایین بشه. باید به نظر من فروش آدم مثلا چی بهش میگن درآمد، مثلا اگه از سوپری 45 میلیون درآمد داری ولی مثلا خیلی از جنسات نمیره، مثلا 15 میلیون جنس داری نرفته، باید سودو کمتر کنی ولی همه جنسات فروش بره. اینجوری میارزه. بعد به نظرتون این هایپریا که اومدن کاسبی‌ها خیلی خراب کردن سوپریا؟ دیگه اونا متاسفانه کاسبی خیلی ها رو خراب کردن، مثل همین افق کوروش که مال چیز هم هست فکر کنم مال دولت، درسته؟ چون اینا دیگه یه فروشگاه زنجیره‌ای هستن، درآمدشون خیلی بیشتره مثلا سوپرمارکتی ها هست. ولی اگه سوپرمارکتی بزرگ داشته باشید اون باز درآمدش خوبه. آره دیگه، هر چقدر بزرگتر خرید و این چیزا هم بیشتر. گفتید حدوداً یه سوپری معمولی 40-50 تومن در میاره. حالا شما اونجا پیش پدرتون کار میکنید حدود 10 تومن. نه من خودم درآمدم 7 تومن 8 تومن، مثلا بابام درآمدش به من خود نمیگیره، ولی خب همین حدود داست. ولی خب همش هم خرج مثلا برق مغازه و دیگه بالاخره مشکلات پیش میاد، خیلی سود کمتر میده نسبت مثلا به پارسال پیارسال. هر سال که میریم جلوتر سود کمتر میشه. حاشیه سود کمتر. بله. موفق باشید. سلامت باشید. خیلی ممنون. تشکر.